سلام و هزاران سلام خدمت شما هموطنهای عزیز. انشالله در هر کجایی که هستین با امید صحتمندی و سربلندی شما هستیم. 26 دل و مصادف از با روزی که نیروهای قشون سرخ روسیه افغانستان رو به مقصد روسیه ترک کردن و هر ساله در افغانستان از این روز تجدید به عمل میه. خوشبختانه امسال هم وزارت داخله یک مسابقه موتر اسپورت را راه اندازی کرده که گفته میشد امروز قرار است موترهای ملی اسپورت به خاطر حمایت و به خاطر بزرگداشت از این روز پیروزی بزرگ امروز مسابقه برگزار کنه. بیننده برنامه خودتان باشین و تا پایان برنامه همراهی شما را خواهان هستیم. حشمت الله رهبر هستم، رئیس و بنیانگذار فدراسیون ملی موتور اسپورت افغانستان. امروز 26 دل و مصادف است به روز خروج قشون سرخ شوروی از افغانستان و فدراسیون‌های افتخاری وزارت داخله با همکاری هماهنگی وزارت امور داخله یک همایش بزرگ ورزشی را برای انداخته بود که با اجرای نمایشات ورزشی هزی روز استقبال شد و ما از آدرس فدراسیون ملی موتور اسپورت افغانستان سهم خود را گرفتیم و امروز با اجرای حرکات و مسابقات استقبال کردیم و تشکیل کردیم. سلامت باشین، یک دنیا سپاس. شور و هیجان هموطنان ما را در این روز چطور ارزیابی کردین و تاول چطور گذشت و چی برنامه‌ای در آینده هم دارین میشدن مورد بگید؟ خب همین شور و هیجان از همین حمایت‌های مردمی است که ما انگیزه میگیریم، ما مورال میگیریم، ما بیشتر از گذشته سعی و تلاش خود میکنیم تا اینکه خدمات بیشتر را به مردم خود را کنیم و به وطن خود انجام داده باشیم. ما هم ان شاءالله فردا بخیر 27 دل و 1402 اولین دور مسابقات موتور اسپورت در سطح کشور برای انداختیم و برگزار کردیم که 40 اراده موتور ورزشی در این رقابت ها اشراک کردند و ان شاءالله کسی که اول میشه در این رقابت ها در 4 بخش البته صاحب و لایق از جام که نام جام پیروزی افغانستان است دانسته شده و از طرف فدراسیون ملی موتور اسپورت بر شادیه داده. سلامت باشین. در مورد حمایت امروز بگوین که کدام حرکات، کدام نمایشات را در امروز خود دارید؟ خب در حمایت ورزشی امروز رشته‌های مختلف ورزشی من جمله فدراسیون ملی موتور اسپورت، ورزش‌های هوایی، پاراگلایدر، رولینگ، اسکیت و پارکور، جمناستیک در کل حرکات رزمی اشراک داشتند و خیلی مورد خیلی گرم استقبال شدند و مورد حمایت هموطنان عزیز ما قرار گرفتند. حشمت جان، درباره از این معلومات یک نفر که بخواهد این موتور رانندگی کنه چقدر وقت نیاز است، تجربه ضرورت داره تا بتونه این نمایشات را خود اجرا میکنی و اجرا کنه؟ خب اگر مثال ساده بتونیم، حسب سواری آسان است ولی قرار شد موتور سپورتی را استفاده کنی رانندگی کنی یعنی 8 سواری باید کنی. ای که حسب سواری میکنه تا 8 سواری کلان فرق میکنه. زمانگیر است، وقتگیر است، نیاز به تمرینات است، نیاز به آموزشات است که باید قبل از داشتن یک موتور سپورتی و قبل از استفاده یک موتور سپورتی به امکاناتی که داره یا به ویژگی و خصوصیاتی که داره. موتور سپورتی فقط ظاهر سپورت نداره، یک ظاهر متفاوت نداره، در کل یک هیولا است. دقیقاً اگر بخوای هیولا رو کنترل کنی خودت هم باید هم قدرتش داشته باشی که هیولا رو کنترل کنی. احمد جان، درباره ازی که چه تعداد کارمند همراه شما هستن و چند دونه موتور هست که فردا شما بخیر به نمایش بگذارین معلومات بدین. خب فدراسیون ملی موتور اسپورت افغانستان در سال 1395 رسما ایجاد و بنیانگذاری شد که بنیانگذارش شخص خودم هستم و فعلا ما در سطح افغانستان 400 نفر حضور داریم که 120 نفرش در ولایت کابل شامل 4 تیم میشن و در 4 بخش فعالیت میکنیم که بخش فری استایل است، بخش سرعت است، بخش هجای حرکات نمایشی و بخش هاف رود است که در مسابقاتی که از طرف فدراسیون ملی موتور اسپورت راه اندازی شده در هر 4 بخش رقابت ها جریان دارد. 2 مرحله سپری شد که مرحله اولش رویارویی بود، شامل مسابقات نمیشه. مرحله دومش که بخش سرعت است فردا برگزار میشه و بعد تعقیبش بخش هاف رود ما است که موتورهای بلند، شاسی بلند، تپه‌نوردی است و در اخیرش فری استایل. در اخیر برنامه ما بهترین موتور افغانستان را در سال 1342 به مردم افغانستان به معرفی می‌کنیم.
بخیر سلامت باشین یک جان سپاس کنم. بخیر باشین. سلامت باشین در خدمت. عزیزوی بیننده، ما معاون ولایتی موتور اسپورت کنار خود دارم که امروزشان صحبت می داشته باشم. سلام بر شما. سلام علیکم برادر، خوب هستین؟ ساعتتون خوب است؟ بخیر سلامت باشین. میشه خودم معرفی کنین؟ سید ابوبکر هاشمی هستم، معاون ولایتی موتور اسپورت افغانستان. بسیار خوب. درباره ازی که در مجموع چی تعداد موتور فعلا در ملی اسپورت در افغانستان وجود داره معلومات بدین؟ فعلا در موتور اسپورت ملی افغانستان در کابل تنها 60 تا موتور داریم و 40 تا سبب بخیر در چالش موندیم. ان شاء الله بخیر، هر کس دوستای بیرونی هم اگر میخواست رقابت کنن چرا ما حاضر هستیم. این 20 اراده دیگه ایشه که نمیخواین فردا به نمایش بگذارین، دلیلش چی است؟ خب موترهای آفرود ماست فعلا، او را بخاطر نمیشه که چلی همی چل اراده را فعلا تیار کردیم که بخیر ان شاء الله سبب اون رقابت سالم داشته باشه. روند جلب و جذب در ملی اسپورت چگونه است؟ یک احمدان ما که دوست داره یا میخواهی که باید دهی عضو شما شود، شامل شد، چگونه باید شامل شد باشد؟ اولی که باید جسم سالم باشه، دیگه انسان خوب و نیک باشن، باز انشالله ما مشکل نداریم، تعلیم و تحصیل و مکسیز باید داشته باشن. تمریناتش چگونه است؟ در کجا تمرین داده می شود؟ تمرینات موتره قسمی که دوست ما بیشتر گفتن متفاوت است، یعنی تو امرا یک هیولا باید سرکار داشته باشی. بله. تمرینم شما بر از اونا میتین؟ بله، تمرینم برشان میتیم، ماه دوبار روزای جمعه انشالله کورس است، بیان اشتراک میکنن، باز ما انشالله وقت تمرینات خدا برشان بزنیم. چقدر همکاری مردم و همکاری نیروهای امارات اسلامی در این عرصه مهم است امرای جان؟ همکاری مردم خوب بسیار مهم است و از امارات اسلامی هم همچنان، دیگه انشالله همکاری کنن، ما هستیم انشالله همکاری هم میکنن. موتر را که خودت شوخی هستی و دوست داری در اون موتر باید نمایش اجرا کنی، کدام موتر است؟ والا از ما خود موترهای آفرود است، موتر جی کلاس دارم، اونجا استاد است موتر جی کلاسم، دیگه ما هم شوخی موتر مرسدس بنز هستم، یک چند بنزای خوردم داریم. این ما آوردین؟ فعلا ناوردیم، بخیر انشالله سبا دیگه میاریم اجدا نمایشات. بخیر سلامت باشین، قربانتان. تشکر، زنده باشین، سلامت باشین. یکی از هموطنای ما در کنار ما هستن که اینا میگن که من میتونم به این موترهای اسپورت بدون از یک تمرین داشته باشم دریوری کنم. سلام علیکم. سلام، عرض ادب خدمت شما، خدمت تمام بیننده تلویزیون آریانا. اجمل سوزه است، میتونم از باشنده کابل. اجمل جان، امروز خودتان به خاطر دیدن موترهای جا آمدی؟ من میجه از موتر است، نه موتر بودم ترشون دیدم که بیربارک بود، سعی کردم موترهای سپورتی بود. بسیار خوب. گفتم باش بیام میجه یک نمایش بدم بدون تمرینات. دیگه ما اگه ما را که اجازه بده من یک نمایش میگذارم کنم. دمی موترهایی که فعلا هست زمین ها میخواین نمایش بدین؟ دمی موترها. چقدر باورمند هستین سر خودتان که بدون ازی که هیچ تمرین نداشته باشین بخواین امروز دریوری کنین؟ 100% تمرین دارم، خودم این موترها را در ایران دواندم، در ایران دواندم، در جرمنی دواندم، خودم یک ماه میشه که از طرف آمدیم. از کجا آمدی؟ از جرمنی یا از ایران؟ از ایران آمدیم. فعلا چکر رفته بودی؟ به خاطر کار رفته بودی؟ چطور رفته بودی؟ نه، متو یک اواخری طرف رفته بودیم. امروز اگر یکی از این موترها رو در اختیار خودت قرار بدن، کدام میشه دوست داری که بخواید رانندگی کنی؟ همین رقمش که باشه برای من فرق نمیکنه، مقصد موتوری سپورتی باشه. اگر ما را اجازه بدن برای یک دقیقه نمایش برشون میگذاریم. من پیشتر که همراه مسئول از اینا صحبت داشتم، اونا گفتن که حداقل فکر کو همراه یک هیولا خودت سرکار می داشته باشی و خودت توانایی زیاد داری، در وجودت میبینی که همراه یک هیولا سرکار داشته باشی، موتر گفتن اینو تو یک کس ضرورت داره. 100% دیگه موترونی کنم سازی کار نداره، موترای سپورتی دیگه که باشه روا فرصت باشه دیگه چپ راست برات من میدم اونمش. بخیر سلامت باشی، ان شاء الله که براتون موتر در اختیارتون بونن و خودتون رانندگی کنی. ممنونتم. هم گفتنی داری کمری مود خدمت؟ نه دیگه، گفتنی من به مردم افغانستان نمیستک که دیگه یه طرفو بیره بارک جسک ناق جمع میشن، فایده نداره. یگام غلغله به پا میکنه، یگام کار خراب میشه، دیگه میشه از چیزا کار دوست دور باشه. بخیر سلامت باشی، قربانت. زنده باشی.
بیام ان شاء الله یو ولالی او بیام ان شاء الله د خپل کار کو او خپل زون ته د خپل ملت او د خپل خلق له لپاره قرب بله بله خیر خیر ماشاءالله افتخار وطن هستین اشکای تو اشکای خوشی است ما افتخار میگیم برای شما وطن مو دارم کنم سلام خوشحال سلام باشین سلامت باشین بخیر باشین بخیر قهرمان هستین قابل قدر هستین برای ما دیموگه دی عزیزای بیننده دوگام برنامه ها مونده میخواین موترسکیل هم از سر سیلیشان تیر کنم سی افغانان ایت وقت هم بغیرت ندی بله. مگ غیرت دارو مگ دی اسلام پا بینا بندی مگ خپل اخپل ملک بدی خپل وینو پا هر قطره بندی مگ ساتو او دقا با افتخار دسی مگ مصر لرو شیخ صاحب سی دنیا تیرو را لاتروس سر ندر چیت کرده او دنیا مگ تورو را سر چیت کرده مگ دنیا تا سر ندر چیت کرده مگ مصرانو او دیوغو برکت تا انشالله مگ بیا مختروانیو او دقا میدیا سیده هم دسی سالیم باید رو را دا خلکو تور را شیو کی رسنه باید رو رسامی سی خلکو تور را باید مکمل رو را ویرو او دا خلکو تا سم سالیم نظر رو تور کی بله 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 عزیزای بیننده من در کنار از دوست ما قرار دارم که بهترین نمایش را اجرا کردن سخنان ایزان می داشته باشم سلام بر شما سلام بر شما و سلام به بیننده‌تون خسته نباشین بخیر باشین سلامت باشین چقدر یک نمایش مقبول اجرا کردین شما قربانتون سلامت باشین بخیر باشین چقدر وقت میشه که در برنامه شما کار میکنه در این فدراسیون مدت 6 ماه میشه که فعالیت دارم من و مدیر کمیته انکشافی فدراسیون هم هستم بسیار خوب بله نمایشات دوگام هست جریان داره یا وقت نان چاش شده وقت نان چاش شده دیگه امروز فقط آمادگی بر فردا بود مسابقه اصل فردا است بخیر روز جمعه بله در بین ازی موتر که فیلن ما هستی مدل ازی موتر بر ما معرفی کن و در باریش کم معلومات بدیم این موتر امریکایی است فورد مستنگ مدلش 2009 6 سالن دیگه موتر اسپورت است. باز چقدر این موتر ها همی تواناییشان هست یعنی اگر این حرکات بیننده اموتن های دیگه این با که اصلا بلدیت ندارن اگر اجرا کنن این موتر ها رو خراب نمیسازن ماشین هایشه؟ کسایی که بلدیت نداشته باشه اولش خونه میتونه درفت کنه از پیشش موتر میره هر طرف میخوره و دوم دیگه ماشین های دیگه 4000 سی سی است بسیار قوی است در چطور مثلا در درفت یا خدا ضعیف نمیکنه و اما تیل زیاد میخوره مصرف تیلش دیگه زیاد است خب صحیح اسپورت است بک رشته پرازینه است شوق علاقه است چطور خواستی که این بخش ورزش انتخاب کنی؟ در این بخش ورزش در حساب موتر اسپورت زیاد شوق علاقه داشتم شوق علاقه بود کنم و آمدیم در فدراسیون و فعالیت آغاز کردیم همراه رهبر صاحب یک جای کار میکنیم چقدر همکاری مردم در این عرصه همراه جان مهم است؟ در همکاری مردم خب زیاد مهم است ما از مقام های دولتی را میخواییم که همراه ما همکاری کنه زمینه را مساعد کنه بخاطر که یه جای نداره من خودتان دیدن سرک بند کرد چقدر ازدهام شد دیگه شد مردم هم به اذیت میشه و آزار اذیت میشن اگر یک جای باشه ما تمرین کنیم دیگه کنیم ضرور نیست که سرک بند کنیم یک چیزی که توجه من جلب کرد وی بود که شما در مجموع کلاگیتون کلا استفاده میکنین دلیل کلا استفاده کردن تون چی است؟ تو هست که کلا لوگوی همی فدراسیون و ماست و کسایی که شب قلاقی شب باشه میپوشه کسایی که نداشته باشن دهی و این لوگو لوگوی فدراسیون و ماست فدراسیون موتر اسپورت بله بریم دیگه خیام بطور موتر پارک مام در داخل موتر امروید میباشه بخیر باشه
عزیزای بیننده، این بود گزارش امروزی ما که از نمایش موتور اسپورت خدمتتان تقدیم کردیم. تا گزارش بعد که باز هم در خدمت شما قرار میگیرم، همگی شما را به خداوند پاک و بی‌نیاز می‌سپارم. هر کجایی که هستین به امید صحت‌مندی و سربلندی شما هستین.